سلام دوستای عزیزم، خوش آمدید به کانال یوتیوب کروچت بای فهیمه. ممنونم از تماشای این ویدیو. آموزش این گل تزیینی خوشگل رو داریم با هم دیگه. خب برای شروع اول یه حلقه درست میکنیم و بعد 6 تا زنجیره میزنیم و سپس اول و آخر این زنجیره ها رو یه پای وصل میزنیم تا یه حلقه برای ما درست بشه. حالا برای شروع رج اول 3 تا زنجیره میزنیم و داخل این حلقه‌ای که درست شد 23 تا پای بلند در کنار هم میبافیم. ولی این 23 تا رو من بافتم. حالا اول و آخرش رو یه پای وصل میزنیم تا این پای بلنده به هم متصل بشن. برای شروع رج دوم، رج رو با 3 تا زنجیره شروع میکنیم و 3 تا از این پای بلنده رو جا میذاریم و اون وسط یه پای کوتاه میزنیم و بعد 3 تا زنجیره دوباره 1 2 3 تا رو رها میکنیم از این پای بلنده رو و اون وسط یه پایه کوتاه میزنیم و مجددا 3 تا زنجیره 3 تا پای بلند رو رها میکنیم و یه پای کوتاه میزنیم و به همین صورت دور تا دور رج رو ادامه میدیم و بعد یه پای وصل میزنیم که اینا همه به هم متصل شن. ببینید الان باید 8 تا از این فضاهای خالی داشته باشیم. بله 8 تا باید برای شما درست شده باشه. برای رج سوم بافت رو انتقال میدیم داخل اون حلقه جلویی با پای وصل و بعد 3 تا زنجیره میزنیم، در کنارش یه پای بلند و بعد 2 تا زنجیره و همونجا دوباره 2 تا پای بلند در کنار هم میبافیم به این صورت. حالا میریم سراغ حلقه بعدی. منتها اول یه زنجیره رو میزنیم و داخل این یکی حلقه باز میایم 2 تا پایه بلند 2 زنجیره و همونجا در کنار اون 2 تا پایه بلندا دوباره 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم و وقتی میخوایم بریم سراغ حلقه بعدی باز یه دونه زنجیره میزنیم و داخل این حلقه هم باز 2 تا پایه بلند 2 زنجیر و همونجا دوباره 2 تا پایه بلند رو پیاده میکنیم و میبافیم و بعد یه دونه زنجیره و باز تکرار میکنیم همون بافت 2 پایه بلند 2 زنجیر و 2 پایه بلند رو. تا انتهای رج سوم. و بعد اتصال میدیم که دیگه این رج برای ما تموم بشه. برای شروع رج چهارم بافت رو 2 تا خونه انتقال میدیم جلوتر. این یه پایه وصل، اینم یه پایه وصل دیگه و بعد 3 تا زنجیره میزنیم و در کنار 3 تا زنجیره میایم و 7 تا پایه بلند میزنیم که با اون 3 تا زنجیره میشه 8 تا. بله به این صورت پای بلندا رو میزنیم و اینجا که الان دارم نشونتون میدم ببینین اینجا
یه پایه کوتاه میزنیم و باز میریم حالا داخل حلقه جلوتر و همین بافت پایه بلندا رو تکرار میکنیم. یعنی 8 تا پایه بلند داخل حلقه جلویی در کنار همدیگه میبافیم. به این صورت. و داخل حلقه بعدی یه پایه کوتاه میزنیم و باز حلقه جلویی رو 8 تا پایه بلند در کنار هم میبافیم و به همین صورت دور تا دور رج رو دیگه تکرار میکنیم. و در آخرم یه پایه وصل میزنیم که دیگه بافتمون تموم میشه. امیدوارم لذت برده باشین از این آموزش. لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین و مشترک شین به کانال کروچت بای فهیمه. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.